خب شروع میکنیم درس ششم رو به عنوان intensifying adverbs یا قیدهای تشدید کنن. ببینید بچه‌ها این درس خود درس سنگین و پیچیده‌ایه و بسیار هم مهم. برای من پیشنهاد میکنم که اگر این درس رو میخواید بخونید کم کم بخونید. اینکه بخواید یهویی همه رو با هم بخونید شاید اون نتیجه که میخواید حاصل نشه. برای خیلی عجله نداشته باشید که کل درس رو با هم بخونید. ببینید ما خب کلمات زیادی برای تشدید کردن داریم. مثلا خیلی very. امروز میخوام یاد بگیریم که آقا ما به جای very چی بگیم، یعنی همش بگیم very hard، مثلا very successful. خب این که خوب نیست، قشنگ نیست برای دانش آموز advanced و upper intermediate و C1 C2 B2. خیلی بده، خیلی بیسیک، پایه است، خیلی پایه‌ایه. چی میتونیم به جای کلمه در واقع very بگیم؟ ما امروز میخوایم با قیدهای آشنا باشیم به عنوان intensifying adverbs یا قیدهای تشدید کننده. البته قیدهای تشدید کننده که اینجا بیشتر میشه، گاهی اوقات برخی از قیدها هستن که شدت رو میارن پایین. ما امروز در مورد اونها نمیخوایم صحبت کنیم، در مورد قیدهایی که میخوان شدت رو بالا ببرن. بریم که ببینیم که داستان به چه صورتیه. یه intensifying adverbs. In English there are lots of other ways of saying very or very much. تو زبان انگلیسی راه‌های بسیار زیادی وجود داره که ما در واقع بخوایم بگیم خیلی یا خیلی زیاد. For example, we can use words such as highly, utterly, bitterly or deeply. میتونیم کلماتی مثل highly, utterly, bitterly و deeply رو استفاده کنیم. These alternatives این جایگزین ها، کلمه alternative میشه جایگزین. من تخته رو پاک کنم، برای درس قبلی بود. بس alternative میشه جایگزین. alternative با حرف اضافه تو هم میده، جایگزینه. حالا هرچی. These alternatives collocate همراه میشن با چی؟ specific words، برخی از کلمات خاص. And other combinations often sound unnatural و ترکیب‌های دیگه واقعا طبیعی و معمول نیستن. unnatural بچه میشه غیر معمول یا غیر طبیعی. پس متضاد کلمه natural وقتی معنی طبیعی بده میشه چی؟ man made یعنی دستساز، یا کلمه artificial یعنی مصنوعی، artificial. ولی اگه natural یعنی معمول یا usual باشه متضادش میشه unnatural یعنی غیر طبیعی، غیر معمول، unnatural. پس دقت باید بکنیم به معنی کلمه natural. پس ترکیب های دیگه چی هن؟ unnatural هن، غیر طبیعی. خب ببینید کلمه highly با چه کلماتی میتونیم بیاد. highly likely خیلی محتمله، یا متضادش highly unlikely خیلی نامحتمل. highly unusual خیلی عجیب و غریب. highly successful به شدت موفق یا خیلی موفق. تقریبا همشون معنی خیلی رو میده دیگه. highly competitive خیلی اهل رقابت، competitive میشه اهل رقابت. highly profitable خیلی پرسود، profitable یعنی چیزی که براتون سود میاره، پرسود، profitable مثلا profitable business یک تجارت پرسود. highly effective خیلی collocation معروف یعنی به شدت مؤثر و تاثیرگذار. highly controversial بسیار بحث برانگیز. چه عبارتایی واقعا تر این درس. highly controversial، ما با کلمه controversial دوست دارم این عبارت رو یاد بگیرید. a controversial issue یک بحث، یک موضوع بحث برانگیز. a controversial issue. و highly recommended که اینا باز یکی از کالوکیشن بسیار رایجه، یعنی به شدت پیشنهاد میشه. مثلا this book is highly recommended، این کتاب به شدت پیشنهاد میشه. خب نکاتی در مورد بحث highly میگه highly is used with some probability words، میگه با کلماتی که احتمال رو نشون میده مثل likely. with the exception of highly controversial it usually combines with positive words. میگه بجز در واقع ترکیب highly controversial with the exception of، من خیلی دوست داشتم یعنی بجز with the، بجز که بگه except for، گفت with the exception of، with the exception of
به استثناء در واقع highly controversial، عبارت highly controversial it usually combines، معمولا ترکیب میشه with very positive words، با صفتهای مثبت. extremely can also be used with all the opposite adjectives except recommended. دیگه تمام این صفتهایی که در واقع توی این جدول اومده بجز کلمه recommended extremely هم میتونه باشون استفاده بشه. یعنی به جایی که مثلا بگیم highly unusual بگیم extremely unusual، extremely successful و فقط میتونیم بگیم extremely recommended. مثالشو با هم بخونیم. It is highly unlikely that I'll finish my work on time. خیلی نامحتمله که بتونم در واقع کارم رو سر وقت تموم کنم. Julia's highly unusual behavior، رفتار بسیار عجیب غریب جولیا began to worry her parents، شروع به نگران کردن پدر مادرش شد. پس این نکاتی در مورد قید هایلی و صفتهایی که باش میاد، نکاتش و همینطور extremely که با جای هایلی میتونه به جز با کلمه recommended همراه بشه. بعدش کلمه absolutely و utterly. خب ببینید بچه‌ها، من نکته خیلی مهم اینجا بهتون بگم. صفت‌ها به طور کلی دو دسته‌اند. در یک تقسیم بندی. ما صفت‌های در واقع regular adjective صفت‌های معمولی و strong adjectives صفت‌هایی که قوی یا تشدید شدن. strong adjectives. خب strong adjective ها کدوم صفت ها هستن؟ صفت هایی که در واقع در دل خودشون همون صفت regular بودن با کلمه very. پس یک strong adjective همون regular adjective که همراه با very شد. مثلا starving میشه چی؟ very hungry. furious صفت شدید کدوم کلمه است؟ angry. very angry. very angry. و حالا بسیار از کلمات دیگه که در واقع شکل تشدید شده. exhausted مثلا صفت strong کلمه tired. very tired. و حالا میگم زیاد داریم. elated strong چیه؟ very happy. و صفت‌های بسیار زیادی که در واقع شکل قوی شده و strong یک صفت regular یا معمولی هستند. خب این نکته که می‌خواستم بگم اینه که بچه‌ها با صفت‌های تشدید شده ما نمیتونیم از very استفاده کنیم، چون very رو در قالب معنای خودشون دارن. یعنی من نمیتونم بگم very starving، نمیتونم بگم very furious، چون very رو تو معنای خودش داره. very بچه با صفت‌های regular و ساده استفاده میشه. خب پس چیکار کنیم؟ اینا رو چجوری تشدید کنیم؟ اینجا داریمش کلمه absolutely، حتی extremely و utterly. خب بخونیم. absolutely utterly هم میشه خیلی خیلی یا به شدت. مثلا absolutely utterly ridiculous and مضحک، مسخره، خیلی مسخره. absolutely utterly stupid، خیلی احمق، به شدت. absolutely utterly impossible، کاملا غیر ممکن. absolutely utterly wrong، کاملا غلط یا اشتباه. absolutely utterly alone، کاملا تنها. absolutely utterly appalled بچه میشه در واقع کلمه confused. absolutely utterly convinced در واقع قانع یا کاملا قانع شده. absolutely utterly devastated، تخریب شده، کاملا تخریب شده. و absolutely utterly miserable یعنی بدبخت، بیچاره، کاملا بیچاره، خیلی بیچاره. absolutely utterly miserable. نکاتش رو بخونیم. گفته absolutely و کمی رسمی تر and slightly more formal. slightly میشه کمی، slightly. خب مشکل کلمه appalled رو بذارید من چک کنم. با در واقع
appalled میشه در واقع مملو از هراس و انزجار، پریشان. بله این معنیش میشه. من با کلمه appeal فکر میکنم به شدت شوکه کنند، شوکه شده در واقع appalled. appalled confused نمیشون یک کلمه دیگه است، من اصلا شک کردم. پس appalled میشه در واقع shocked، شوکه شده. پس absolutely utterly appalled به شدت شوکه شده. خب slightly داشتم می نوشتم یعنی کمی، میگه absolutely کلمه absolutely و کمی رسمی تر slightly more formal utterly کلمه utterly combined with ترکیب میشن با چی؟ adjectives with very extreme meaning. در ما صفت هایی که چی هستن؟ strong هستن، extreme meaning دارن. where we can't use very جایی که ما دیگه کلمه very نمیتونیم مثلا we say absolutely utterly exhausted نمیتونم بگم very exhausted چون exhausted خودش صفت دیگه قوی شده، very در معنای خودش داره، اصلا میتونم بگم very exhausted. whereas we say very tired ولی very tired اوکیه چون tired یک صفت معمولیه، regular پس very باهاش میگم. و همینطور برعکس بچه‌ها این قیدهایی که با صفت‌های قوی میان دیگه با صفت ساده نمیتونن بیان. من با کلمه tired که یک صفت ساده است نمیتونم بگم absolutely tired یا utterly tired. often اغلب اوقات but not always ولی همیشه نه. these words have negative connotation مفهوم منفی دارن. مثلا it was an absolutely stupid comment to make یک نظر خیلی احمقانه بود. it was an absolutely stupid comment to make. The whole area was utterly devastated after the earthquake. کل منطقه کاملا تخریب شده بود بعد از زلزله. اما قیدهای در واقع تشدید کننده bitterly, deeply, ridiculously و strongly گفتم در واقع خیلی یعنی حالت حفظی داره و زمان بر هم هست. bitterly با چه کلماتی میاد؟ bitterly disappointed ناامید کننده یا ناامید. bitterly resent بعضیشون هم فعلا دیگه. bitterly criticized به شدت انتقاد کردن. bitterly regret به شدت در واقع regret کلمه regret و regretful بکنم بشناسیدش. خب regret یعنی پشیمون شدن. regret doing something با فعل ing میاد. صفتش هم که regretful یعنی پشیمون و regrettable یعنی دیگه پشیمونی میاره و هم دیگه. پس regret همیشه پشیمانی هم فعله هم اسمه. regretful صفتشه یعنی پشیمون. regrettable هم چیزی که باعث پشیمونی میتونه بشه. regrettably قیدشه یعنی متاسفانه. regrettably یعنی unfortunately متاسفانه. bitterly complain به شدت شکایت کردن. bitterly cry و bitterly weep. البته bitterly کجا میاد؟ carries a feeling of deep sadness مفهوم یک غم خیلی شدید داره. used slightly more in writing than in conversation و بیشتر اوقات هم با چی میاد؟ تو writing میاد نگفت نه conversation نه در مکالمات روزمره. کلمه deeply ashamed خیلی خجالت زده. deeply concerned خیلی نگران. deeply shocked خیلی شوکه شده. deeply committed یعنی کسی که حالا خودش رو متعهد میدونه. deeply committed یعنی خیلی متعهد. deeply moved خب وقتی میگه moved یعنی تحت تاثیر قرار گرفته. deeply moved یعنی خیلی تحت تاثیر قرار گرفته. deeply affected به شدت دوباره تحت تاثیر قرار گرفته میشه. so I am deeply affected خیلی تحت تاثیر قرار گرفته. deeply hurt به شدت آسیب دیده. deeply regret deeply care به شدت اهمیت دادن. deeply religious بسیار مذهبی و deeply unhappy بسیار در واقع غمگین. می‌بینید که گاهی اوقات با فعل میتونه بیاد گاهی اوقات با صفت. deeply collocates mainly with words associated with feeling بیشتر اوقات هم باز در واقع با collocate با کلماتی میاد که مربوط به احساساته
used slightly more in writing than in conversation. باز هم به که رسمیه. چرا؟ چون بیشتر اوقات در رایتینگ میاد نه مکالمات روز. ridiculously وقتی ما یه چیزی خنده داره الکی مثلا ridiculously expensive الکی گرون الکی ارزان ridiculously cheap ridiculously expensive ridiculously easy الکی ساده خیلی ساده ridiculously low خیلی پایین ridiculously high ridiculously long short small large و early میگه suggest something extreme چیز شدید رو بیان میکنه which seems unbelievable or unreasonable که معقول یا باور کردنی نیست. strongly هم بچه خیلی رایجه معمولا با فعل میاد ببینید که گفته collocates with verbs معمولا با افعال میاد به خصوص افعالی که چی that relate to having an opinion مربوط به نظر داشتن مثلا بخواید من به شدت معتقدم که I strongly believe that خب strongly oppose یعنی خیلی مخالفت کردن مخالف بودن به شدت مخالف چیزی بودن strongly influence به شدت در واقع یا خیلی تأثیر گذاشتن strongly believe به شدت معتقد بودن strongly deny به شدت انکار کردن strongly recommend به شدت توصیه کردن strongly support به شدت پشتیبانی کردن strongly condemn انش خونده نمیشه به شدت محکوم کردن so we strongly condemn به شدت محکوم میکنیم حالا فلان چیز رو strongly suggest به شدت توصیه کردن strongly feel به شدت حس کردن strongly argue به شدت در واقع بحث کردن و strongly object هم باز میشه مخالفت کردن مثلا حالا مثال هایی که بالا گفت I was bitterly disappointed when I failed the exam خیلی ناامیدم وقتی که امتحان رو رد شدم مثلا خیلی ساده I was very disappointed Professor McDelvitt was always deeply committed to her students میگه پروفسور فلان همیشه متعهد بود خیلی متعهد بود always deeply committed to her با فعل تو هم میاد دیگه متعهد بودن به دانش آموزش The restaurant was ridiculously expensive رستوران الکی گرون بود I don't think we'll go there again فکر نکنم که دوباره بریم اونجا و I would strongly recommend به شدت توصیه میکنم که چی you learn a foreign language یک زبان خارجی یاد بگیرید این هم از این درس خب درس واقعا سنگینیه خود زمان بره شما باید رو حفظ کنید من میگم کم کم پیش برید یعنی بخش به بخش برید شاید توی هفته کم کم برید جلو کار کنید ولی واقعا خیلی کاربردی یعنی حتی تو IELTS که بخش بسیار مهمش هست intensifying adverbs قیدهای تشدید کننده بخش exercises یا تمرین ها part 6.1 گفته choose an adverb from the box یک قید انتخاب کنید از در واقع این box to replace very in each of the expressions که جای very قرار بدید تو هر یکی از این در واقع اصطلاحات خب می‌بینید که ما چند تا در واقع ترکیب داریم مثلا variation version گفته به جای very کدوم یکی از اینا میاد utterly strongly یا غیر 6.2 use a collocation from exercise 6.1 to complete each of these sentences حالا میگه اینا رو که جایگزین کردید به حالا collocation که شد مثلا نمیدونم مثلا به جای very easy چی میتونیم بگیم highly easy چی deeply concerned چی میتونیم بگیم اینا رو حالا بیاد جایگزین کنید اینجا بر اساس معنا 6.3 In each of these sets of phrases در هر کدوم از این عبارات ست ها تو هر بخش 4 تاست One is not a correct collocation یکیشون collocation درستی نیست Cross out the incorrect one اون که غلط هست رو درست خط بکشید 6.4 In this short text توی متن کوتاه the writer has often misused the word strongly چند جا به اشتباه کلمه strongly استفاده کرده correct the wrong collocations using adverbs from the box collocation های اشتباه رو اصلاح کنید با استفاده از این قیدهایی که داده شده use each adverb once only هر قید رو هم یک بار بیشتر نمیتونید استفاده کنید تا اینها رو انجام بدید بعد از اینکه تسلط داشتید پاسخ پایان کتاب هست اگر سوالی بود مثل همیشه در واقع بچهای پشتیبان پاسخگوی سوال شما خواهند بود امیدوارم که از این درس هم لذت برده باشید